ہے حسین فرس کی زیر سے بے شک اتر گئے ہے حسین کرے گا شمر کا خنجر تو صرف سر کو جدا کرے گا شمر کا خنجر تو صرف سر کو جدا وگرنہ لاشائے اکبر پہ مر گئے ہے حسین فرس کے زیر سے بے شک. همین که قلبتون به پشتوانه اهل بیت میتپه، همین خودش یعنی توجه اونها به شما. همون یعنی واقعا امروز رفته بودیم این معابد بودایی ها رو میدیدیم که سر من درد گرفت واقعا. نه زیبایی ظاهری و نه زیبایی باطنی، هیچ در هیچ. یعنی اصلا انسان مبهوت میشه، بعد خودش رو در چه اوجی میبینه. ما چی داریم اینا چی دارن؟ الله ما چه ائمه‌ای داریم، ما چه قرآنی داریم، اینا چی دارن؟ دل خوش کردن. یه سری اروپایی دیشب دیدیم زن و دختر این چیزا رو به هم میزدن تو خیابون با لباس بودایی ها حرکت میکردن، دلشون رو خوش می‌کرد. یعنی اونها هم التجا آوردن به سوی بودا، چون انقدر سرزمینشون ناامیدی و یأس فراوانه در کشورهای اروپایی که اونها هم التجا آوردن به اینجا. گم کردن، نمیدونن که این هم پاسخگو نیست. داران دار مرتضی یا زهرا داران دار مرتضی یا زهرا شفیعت الإحسان ای مادر حسین ای مادر حسین شفیعت الإحسان ای بانوی روز جزا یا زهرا تو بانوی روز جزا چرا کبوتر روی نیلیت چی ضربتی زدن به پالویت دلم بسوزد ز غمت مادر شوم فدای زخم